دیدار وزرای خارجه سه کشور بریتانیا، فرانسه و آلمان، اعضای اروپایی توافق هسته‌ای که ظاهراً برای گفتگو درباره برجام ملاقات می‌کنند. اما این وزرای خارجه موضوع مشترک دیگری هم دارند که نگرانشان کرده. حالا هر سه کشور زندانیانی در ایران دارند که رسانه‌های غربی آنها را گروگان‌های سیاسی برای امتیاز گرفتن ایران تعریف می‌کنند. هایکو ماس وزیر خارجه آلمان حالا بیش از همه تحت فشار است. رسانه‌های آلمان می‌گویند دست کم 4 آلمانی دو تابعیتی در ایران زندانی هستند. یکی از آنها ناهید تقوی است، 66 ساله، فعال حقوق بشر، که خانواده‌اش می‌گویند از 5 هفته پیش در انفرادی است بدون هیچ تماسی از طرف او. سخنگوی وزارت خارجه ایران در واکنش به انتقادهای دولت آلمان گفت: اتباع دو تابعیتی که خب طبق قانون مدنی به رسمیت نمی‌شناسیم، تمامی اتباع ایران از مسئولیت‌ها و از حقوق و مسئولیت‌های یکسانی برخوردار هستند. اینکه دولت آلمان که خودش در برخی گروگانگیری افراد ایرانی نقش داشته، افراد ایرانی و شخصیت‌های ایرانی رو به بهانه‌های بسیار واهی در فرودگاه‌های کشور خودش از جمله فرانکفورت دستگیر کرده و به ایالات متحده مسترد کرده، به رغم تمامی تعهدات این کشور، دولتی که نقض کرده معاهدات دیپلماتیک رو و نقش مؤثری داشته در دستگیری دیپلمات ایرانی. چند کلمه کلیدی در این سخنان عنوان شده: اینکه آلمان خودش گروگانگیری کرده و برخلاف معاهدات بین المللی عمل می کند. اشاره آقای خطیبزاده به این فرد است. اسدالله اسدی، دیپلمات ایرانی در اتریش که در سفر به آلمان دستگیر شد و در حال دادگاهی شدن در بلژیک است، به اتهام طراحی بمب‌گذاری در گرد همایی سازمان مجاهدین خلق در پاریس. آقای اسدی که احتمالاً جمعه هفته آذر در دادگاه حضور می‌یابد، بازجویانش را تهدید کرده بود. عجیب نیست که حالا رسانه‌های آلمانی به زندانیان دو تابعیتی لقب گروگان دادند. پیش از این هم رسانه‌های آلمان این فرد را عامل دستگیری دو تابعیتی‌های آلمانی معرفی کردند. سهیل امید خلوصیان که متهم به 2 بار تجاوز به دختر 16 ساله شده، با این وجود در فهرست اینترپل قرار گرفته، فهرستی که متهمان به تجاوز در آن قرار نمی‌گیرند. رسانه‌های آلمان او را جاسوس حکومت ایران معرفی می‌کنند که تحت نظر سازمان اطلاعاتی آلمان بوده، ولی دولت آلمان ترجیح داده او را به مهره سوخته تبدیل کند. آقای خلوصیان در حال حاضر در ایران است و نمی‌تواند از کشور خارج شود. واکنش سیاستمداران و نمایندگان پارلمان آلمان هم در برابر رفتارهای ایران عوض شده. از جمله این فرد: سلام به شما، من امید نوری پور هستم، نماینده پارلمان فدرال آلمان از حزب سبز، که معتقد به تعامل و گفتگو با ایران برای رفع مشکلات بود. حالا اما پیگیری وضعیت زندانیان دو تابعیتی است و میگوید: اینا گروگانن، اینا که زندانی نیستن. مشخصه که دلایل دیگه‌ای داره که اینا گرفته شدن. ما میدونیم از کشور دیگه، مثلا بریتانیا، میدونیم که خیلی از کسایی که در ایران گرفته شدن فقط به دلایل سیاسی که هیچ ربطی به کارو فعالیت خود این اشخاصی که گرفته شدن ربطی نداشته. آقای نوریپور گفته یکی دیگر از گروگان ها این فرد است، جمشید شارمهد، از اعضای انجمن پادشاهی ایران و مدیر رادیو تندر، که متهم به برنامه ریزی بمب‌گذاری در حسینیه سید الشهدای شیراز شده و در ایران زندانی است. اگر قرار باشد ایران دوباره پای میز مذاکره با اعضای برجام بنشیند، احتمالاً دیگر پرونده هسته‌ای تنها موضوع گفتگو نخواهد بود. شهریار سیامی، رادیو فردا.